سلام عرض کنم خدمتون. با جلسه چهارم از آموزش رویت معماری در خدمتون هستم. همونطوری که وعده کرده بودیم طبق سنوات گذشته قرار امروز در مورد تب‌های مختلف آبجکت هایی که دارن صحبت کنم و اینکه چطوری اگر معمار هستیم یک تنظیمات خاصی رو برای خودمون قرار بدیم یا حالا مهندس سازی یا مهندس تاسیسات هستیم. قبل از اینکه بخوام شروع کنم خواهشمندم ازتون که کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید، ثبت نام کنید تو کانالمون. اگر از آپارات ما رو دنبال میکنید حتما کانال ما رو دنبال کنید تا بتونیم این روند رو ادامه بدیم و بیشتر در خدمت شما دوستان باشیم و شما بتونید از آموزش های ما بهره مند بشید. خب با هم شروع میکنیم. خب ابتداً چیزی که قراره بهتون یاد بدم اینه که اگر شما یک مهندس معمار یا سازه هستید و نیاز به یک سری تب‌ها توی خود پاورپوینت ندارید و کارایی براتون نداره چطوری اونها رو حذف کنید. خب من رویتون بازی کنم. خب همونطور که مشاهده میکنید ما اینجا یک سری تب داریم: تب معماری، تب سازه، تب مدل کردن اتصالات، تب قطعات سازه‌های پیش ساخته، تب تاسیسات و غیره. من اینجا به عنوان یک معمار وقتی میام با تب سازه‌ای کاری ندارم یا خدمتتون عرض کنم با تب مدل کردن اتصالات سازه‌ای یا تب سازه‌های پیش ساخته و تاسیسات کاری ندارم. خب باید چی کار کنم؟ شاید میخوام خیلی سریعتر بین اینا جابجا شم. نمیخوام از تب معماری میخوام تب اینسرترم به این فاصله برم، میخوام کنار دستم باشه خیلی سریع بتونم بینشون جابجا بشم. برای اینکه من فایل رو میزنم، گزینه آپشن رو میزنم، این پنجره برای شما بازیشه. میام روی یوزر اینترفیس. توی یوزر اینترفیس گزینه ای دارم به نام تولز اند آنالیسیس. خب اینجا داره ابزار، یعنی میگه ابزار و چیزایی که برای آنالیز گذاشتم. خب رویت یک تب آنالیز انرژی، اینا که الان بهتون توضیح میدم داره. میگه اینایی که برای شما گذاشتم به این شکله، تیکاشو زده که کدوما فعاله. میدونم تمام تب‌های من فعاله. یه تب دارم استراکچر تب. خب و تولز حالا مثلا برای سازه است، خاموشش کن. برای تاسیسات، باز برای تاسیسات الکتریکاله، برای لوله هاست. خب یه داره مسینگره، حالا یه محیط خاصی تو خود رویته. سایت، حالا مثلا پلان سایت رو از اینجا میتونید داشته باشید. این میتونه فعال باشه میتونه نباشه، من فعلا نیازی ندارم. تب انرژی، آنالیز انرژی، روت آنالیز. الان کل تب‌های من خاموش شد، تیکش برداشته شد به جز تب معماری من. حالا اگه من اوکی کنم شما میبینید که اینجا آرشیتکچر مونده، اینزرت، انوتیت، کلابریت و ویو منیج و ادینز و مودیفای و بقیه تب‌های من حذف شده. این الان شخصی سازی شده برای کسیه که معماری کار میکنه، شاید نیازی به ترسیم یک دیوار سازه‌ای نداره، یک المان سازه‌ای، یک المان تاسیساتی نداره. پس این شکل. و اگه میخوایم برش گردیم خب همین روند رو برعکس ادامه میدیم و آیتمامون رو فعال میکنیم. من فعال میکنم چون میخوام آبجکت هایی که داخل این تب ها هست رو به شما آشنا بشید باهاشون تا وقتی که میخوایم وارد مدل سازیمون بشین و همونجوری که گفتیم پروژه محور هست دوره ما و میخوایم پروژه انجام، شما آشنایی اولیه رو با آیتم ها داشته باشید. خب تو تب معماری هستیم. گزینه اول وال، دیوار هست. بعد ببینید هر گزینه‌ای که من میام روش
داخل پرانتز جلوی اولا یک عکس یا یک ویدیو رو به شما نمایش میده از همون آیتم. ثانیاً جلوی وال یک داخل پرانتز دو تا گزینه نوشته WA. این به معنی شورت کی اون دستوره و شما با تایپ کلیدهای WA همزمان روی کیبورد بتونید این رو اجرا کنید. این دستور یا رو خودش کلیک کنید که اجرا میشه. وال، دور، خب معلومه ترسیم دیوار، ترسیم درها، ترسیم پنجره ها، کامپوننت ها مبلمان هستند. مبلمان منظور اون اجزایی که میتونیم به صورت حالا فامیلی هام مثلا لود کنیم، اجزایی که داریم. اینجا الان مبلمان معماری یا حالا میشه مبلمان، یعنی مثلا مبل، میز، صندلی، هر چیزی میتونیم باش بیاریم. کالم خب سرسیم ستون، روف، سقف، سیلینگ و سقف کاذبمونه. فلور رو داریم برای کفمون. یک سه تا کرتین دارم اینجا، کرتین سیستم، کرتین گرید و مولیون که اینها برای در حقیقت ترسیم دیوارهای کرتین وال هستن. ریلینگ رو دارم که در حقیقت برای ترسیم نرده هستش. رمپ رو دارم که رمپ ترسیم کنه، استری راه بله. مدل تکست دارم که تکست تیریدی برای من ایجاد کنه. اینجا بتونید ببینید عکسش رو. مدل لاین دارم، خط میکشه تو محیط سه‌بعدی. من میتونم تو محیط سه‌بعدی این خطا رو ببینم. مدل گروپ رو دارم که میتونم برخی از عناصرم با هم گروه بندی کنم. یه قسمتی دارم روم اند اریا. این قسمت برای چیه؟ برای که بتونم فضاهام رو بهشون مثلا رنگ بدم، بهشون اختصاص بدم، مساحتاشون رو به اون فضا، یه کاتالوگی از اون فضا داشته باشم، از مساحتش، از ارتفاعش، از جنس متریالش و تگ گذاری کنم اونجا رو، یا اینکه رنگ خاصی رو اختصاص بدم. این که حالا خیلی پنل مهمیه که توی آموزشمون کامل باش آشنا میشید. اوپنینگ ها برای ترسیم بازشوها هستن. داتم برای ترسیم لول های ما توی گرید بندی همون لول ها و ورک پلین صفحات کاریمون. خب الان شما تقریبا یه آشنایی با قسمت معماری آرشیتکچرمون پیدا کردید. حالا من میخوام وارد سربرگ بعدیم بشم. سربرگ بعدی من سربرگ استراکچر من. سربرگ استراکچر هم خب تیر ترسیم میکنه، دیوار سازه‌ای مثل دیوارهای برشی، دیوار حائل ترسیم میکنه، ستون سازه‌ای، کف سازه‌ای. یعنی من روشم که میام نشون میده به شما به این شکل. کف سازه‌ای همونطور که گفتم، ستون ها، دیوارهای سازه‌ای که گفتیم شامل دیوارهای حالا برشی و دیوار حائل هستن، تیرهای سازه‌ای ما که دارید میبینیم. بریس بادبند ها، بیم سیستم، تیرهای فرعیمون، کانکشن برای اتصالات از پیش تعریف شده فولادیمون و یک پنل داریم. بریم من بهتون بگم، بگیم تب استراکچر، بگیم پنل استراکچر، پنل مثلا کانکشن، پنل فاندیشن. پس شد تبمون، پنلمون و اینا آبجکت همونن. حالا توی پنل فاندیشن ما در حقیقت به ترسیم فونداسیون، حالا این فونداسیون منفرد باشه، فونداسیون زیر دیوار باشه و غیره. این فاندیشن ما در حقیقت این آبجکت ها رو خودش جا داده. بعد از اون ریفورسمنت رو میریم و اونجا برای ترسیم میدگرد. اگر گزینه ریبار رو ببینید، گزینه ریبار برای ترسیم میدگرد ستونها، تیرها و فونداسیون استفاده میشه. اریا برای ترسیم میدگرد دیوارهای حائل و برشی استفاده میشه. پف یه مسیر رو براش مشخصی کنید، اون مسیر رو براتون میدگرد گذاری میکنه. فابریک اریا و فابریک شیت رو هم به همین شکل. کاور فاصله کاور میدگردتون رو از ابتدای بتون مشخصی کنه و ریبار کوپلر هم در حقیقت برای
حالتی که ما داریم از کوپلر میدگردامون رو به توسط کوپلر به هم متصلشون میکنیم، میدگرد رو رتوه میکنیم، سرش رو کوپلر میزنیم و به هم متصل میکنیم. تو شکل هم داریم هم کوپلر انتقایی رو میبینیم، هم کوپلر میانی رو میبینیم. کامپوننت ها در حقیقت اجزای سازه‌ای هستن، مبلمان سازه‌ایمون، چیزی که پیش تعریف شده است و حالا توضیح دادیم به جای خودش هم میبینید هست. بقیه پنلش، پنل مدلش عین پنل آرشیتکچر هست که توضیح دادیم، اوپنینگ ها همون بازشو هست که توضیح دادیم و داتم و ورک پلین که توی تب آرشیتکچر من به شما توضیح دادم. تب اسی رو دارم، میتونم باهاش بیام در حقیقت اتصالاتی رو ایجاد کنم که توی استراکچر تو کانکشن نداشتم. این اتصالات رو میتونم با تب اسی این اتصالات رو خودم ایجاد کنم. تب پریکست رو داریم برای سازه های پیش ساخته. تب سیستم رو داریم که خب سیستم مشخصاً برای تأسیسات مکانیکی و برقی ما استفاده میشه. خب ببینیم که این تب سیستم چه مواردی رو داره. یه مورد داره که داکت های ما هست که همون کانال های مثلا اگزاست است و کانال های تهویه هوامون رو میتونید ترسیم کنید. داکت پلیس هولدر در حقیقت خطی همون کانال ها رو ترسیم میکنه. داکت فیتینگ رو داریم که زانویی های کانال همون داخلش هست. اسسوری هایی که داخل خود داکت اسسوری برای آیتم هایی که داخل خود کانال ها ملحقاتش اضافه میشه و استفاده میکنیم. اینا رو حالا به جاش باید ببینید، البته اون رو باید تو دوره رویت تأسیسات ما ببینید. و کانورت تو فلکس داکت در حقیقت داکت های ما رو به داکت های فلکسیبل تبدیل میکنه. مثلا اگه بخواید داکت فلکسیبل رو مثال بزنیم، تو خیلی از خونه ها دیدی روی خودشون یک لوله خرطومی هست که قابلیت انعطاف فلکسیبل، یعنی قابلیت انعطاف پذیری داره. این در حقیقت همون داکت هایی هست که بهش میگم داکت فلکسیبل. خب یک فلکس داکت داریم، ایر ترمینال برای دریچه هامون هستش، انواع دریچه. بعد خدمتتون توضیح بدم که ما یه فابریکیشن پارت داریم که این چیه. عکسش رو ببینید. شما یک سری اتصالات رو ترسیم کردید، حالا میخواید اینها رو در حقیقت به طرح کمپانی سازنده‌تون قطعات رو برسونید به اون شکل. این باعث میشه که بتونید اون طرح رو پیاده سازی کنید. خب چون اینا همه بیشتر آیتم های تأسیساتیه، من بیشتر ازش رد شم. کلا یه سری لوله دارید، ترسیم لوله دارید، ترسیم لوله های موازی دارید، سیستم های آبرسانی دارید، سیستم اطفاء حریق رو دارید، سیستم این رو دارید که مثلا سینی کابل ها رو دارید، لوله گذاری های برقتون دارید، ترسیم لوله گذاری های موازی با اون لوله که کشیدید. خدمتتون از خواهم تجهیزات الکتریکی رو دارید، کلید پریز ها رو دارید، پریز آنتن رو دارید، پریز شبکه رو دارید، سیستم اطفاء حریق رو دارید، خود کلید پرستار رو دارید، کلید امنیتی، پریز تلفن و غیره که حالا اینها همه برمیگرده به تاسیسات و قسمتی که ما وارد رویت تاسیسات مکانیکی میشیم. اما یه تب اینسرت داریم که میتونیم از توی اون آیتم های مختلف رو از نرم افزارهای مختلف اینسرت کنیم داخل رویت. یک فایل رویت رو لینک کنیم، یک فایل IFC بیاریم، یک فایل CAD بیاریم. ببین CAD حتما معنی فایل اتوکد نیست. فایل هایی که پسندهای CAD دارن، میتونه یکیش هم از خانواده CAD ها در حقیقت همون فایل های اتوکد باشه. یک فایل توپوگرافی بیارید و غیره، حالا عکس بیارید، PDF بیارید، ایمپورت کنید. اینا که خب توی کار بیشتر باید باش آشنا شید، فهم با سربرگاه آشنا بشید. انوتیت رو داریم که داره به شما اندازه گذاری ها رو یاد دیده، چه اندازه گذاری ها رو به چه شکل انجام بدید.
سربرگ آنالایز که گفتیم مثلا آنالیز انرژی داره، میتونه مثلا یکی از مواردی که داره مثلا انرژی یک ساختمون رو، میزان انرژیش رو توی فضاهای مختلف بر اساس حالا سیستم هایی که تو اون ساختمون قرار دادیم بیاد و برای شما آنالیز کنه که خب مطمئنا تو رویت معماری با این کاری نخواهیم داشت. خیلی مسینگ از سایت رو داریم که گفتیم خود قصت این مسینگ برای حالا یک ترسیم اشکال هایی که شکل خیلی خاصی دارن، جرمای خیلی خاصی داریم استفاده میشه که حالا گفتیم مثلا این محیطی جدا از رویته و خود سایت رو داریم که از مبلمانش مشخصه. خب داریم سایت بیرون رو طراحی میکنیم. منوی داره کلابریت که منو در حقیقت برای اینه که شما بتونید از این منو استفاده کنید برای اینکه بتونید با هم تیمی روی یک پروژه فعالیت داشته باشید که این رو هم خب به جاش میتونید بهتون آموزش میدیم. کوردینیت رو دارید که حتما آموزشی بینید. این در حقیقت میخواد بیاد 3 تا مدل رو بیاد با هم تلفیق کنه، کلش چک هاش رو به دست بیاره، یعنی یک مدل معماری رو، یک مدل سازه‌ای رو، یک مدل تعسف مکانیکی رو از توی یه مدل با هم تلفیق میکنیم و کلش چک هاش رو به دست میاریم. سربرگ ویو رو داریم، میتونه به شما نماهای مختلف رو نشون بده، نمای 3D رو نشون بده، نماهای سکشن رو نشون بده، مدیریت روی اونها دارید، یا اینکه میتونید پهنای یه خط رو زیاد کنید، پهنای یه خط رو کم کنید، رنگ‌ها رو تغییر بدید، کدوم آبجکت ها دیده بشه، کدوم آبجکت ها دیده نشه. همه اینها از سربرگ در حقیقت ویو مدیریت میشه. منیج رو داریم. منیج برای اینه که مثلا یکی از آیتم‌هاش رو بخوام بگم، مثلا شما میای پراجکت یونیت، در حقیقت واحدهای پروژه رو تعریف میکنی، سانتیمتر میخوام، متر میخوام، میلیمتر میخوام، فضا و سانت بده، اون یکی رو فوت بده، اینو اینچ بده. اینا رو میتونید اینجا مشخص کنید. مشخصات پروژهتون رو میتونید اینجا تعریف کنید، میتونید پارامتر تعریف کنید، میتونید متریال پروژهتون تعریف کنید. پس مدیریت آیتم های پروژمون در سربرگ منیج انجام میشه. این برای اینه که شما یک پلاگینی رو به نرم افزارتون اضافه کرده باشید، مثل پلاگین اسکیپ، پلاگین لومیون، پلاگین ویری، و اینجا شما اون پلاگین هایی که اضافه کردین رو میتونید مشاهده کنید. مودیفای که یکی از یعنی مهمترین سربرگ‌هایی که خیلی باهاش کار داریم، در حقیقت یک سری ابزارها رو در اختیار شما میذاره. ابزار کپی، پیست، موو، تریم، اکستند، ابزارهایی که تو اتوکد هم باهاش آشنایی داریم. تریم، خب طبیعتا هر کدوم از اینها که اینجا در میبینید، اری کردن، الاین کردن، اینها همه باید خب به موقع ترسیم استفاده بشه و الان توضیح دادنش برای اینکه میرور چه کار میکنن، این چه کار یا اون، برای شما فایده ای نخواهد داشت. هدف از این جلسه در حقیقت این بود که شما بتونید با این ابزارها آشنا بشین. اما یک توضیحی من بتونم، یک ابزار این بالا میبینی، یک حقیقت نوار ابزاری به نام کویک اکسس تولبار. شما اینجا کویک اکسس دسترسی سریع تونه، میتونید رو حذف کنید، میتونید برید سپریتور ایجاد کنید و میتونید آیتم هایی که دارید رو به این اضافه کنید، به این کویک اکسس تولبار که خیلی سریعتر بهش دسترسی داشته باشید. یعنی چی؟ مثلا من از قسمت معماری میخوام دیوار رو بیارم تو اینجا، ببینید من اینجا یک کلیک کنم، الان عدد سریع اضافه شده به اینجا و داریمش این دیوار. خب دیوار رو برای من الان وارد این آیتم کرده، یعنی آورده گذاشته توی اینجا. میتونم از تب استراکچر مثلا بیممو اضافه کنم به اینجا به این ترتیب. الان بیمم اینجا دارم، پس اجازه به تمام حتما جابجا بشم، تمام اینها رو میارم، میتونم اضافه کنم به در حقیقت خدمتتون عرض کنم که منوی اکسس تولبار خودم که سریع بهشون دسترسی داشته باشم و نیازی به این نداشته باشم که حتما من باید بین تب هام جابجا بشم. حالا این چیز سلیقه‌ایه، ممکنه بعضی از
استفاده بکنید، بعضی استفاده نکنید. میتونید هم رو کاستومایز بزنید. اگه پروژهتون رو سیو کنم میگم مثلا سیو کن، الان برام جاش مهم نیست. ببینید اینجا میگه شما والو اضافه کردی، بیمو اضافه کردی و حالا یه سری آیتم های دیگه میگه پرینت رو گذاشتم، آندو رو گذاشتم، ریدو رو گذاشتم، سیو و اوپن و بقیه آیتم ها الان این جا هست و دارید میبینید. میتونید هر آیتمی که نمیخواید از اینجا با این دکمه حذفش کنید یا بین اینه خط اضافه کنید یا دوباره هر چیزی که نخواستید حذف کنید یا جابجاشون کنید، یعنی مثلا این بیاد بالا یا این بیاد جلوتر دم دستم. خب من اوکی میکنم. این هم از منوی کویک اکسس تولبار که به شما توضیح دادم که خب چه کمکی به شما میکنه. و اینکه دیگه آیتمی نمونه که من بخوام از تب‌های مختلفی که اینجا داشتیم به شما توضیح بدم که اصلا تب‌هامون چی هست، چه کاری انجام میده. و جلسه آینده خب به ادامه مبحثی پردازیم، وارد جلسه 5 میشیم. کم کم دیگه داریم با آیتم ها آشنا شدیم، میخوایم وارد مدل سازیمون بشیم و در حقیقت بعد از اینکه یه مقداری با ترسیمات هم آشنا شدید میخوایم وارد پروژه خودمون بشیم. امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. حتما کانال های ما رو دنبال کنید. خیلی ممنونم. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.